سلام عرض کنم خدمتتون با جلسه ششم از دوره آمادگی برای آزمون محاسبات درس استاتیک در خدمتتون هستم. همونطوری که قبلا هم توضیح دادیم در مورد مقدمات ریاضیات صحبت کنیم. امروز قراره به دایره مثلثاتی بپردازیم. نکات خیلی مهمی رو بهتون میگم که شاید براتون تازگی داشته باشه، شاید هم خیلیاتون بدونید این نکات رو، ولی خب گوش دادن و دونستنش خالی از لطف نیستش. و اینکه در مورد دو تا نسبت مثلثاتی هم باتون صحبت کنم که چیز خیلی ساده ایه، تانژانت کوتانژانت رو میخوام خدمتتون بگم و بعد هم داره مثلثاتی و اتمام میدیم جلسه رو. اما قبل از اینکه بخوام وارد این جلسه و شروع آموزش بشم، ازتون خواهشمندم که اگر ما رو در یوتیوب تماشا میکنید حتما کانال ما رو سابسکرایب بفرمایید، ویدیوها رو لایک کنید و اگر ما رو در آپارات تماشا میکنید کانال ما رو دنبال کنید، ویدیو رو لایک بفرمایید تا حامی ما در ادامه این مسیر و ضبط این آموزش ها باشید. خب طبق معمول من وارد پاورپوینت هم میشم. برای دوره آموزش استاتیک مقدمات ریاضی جلسه ششم، ادامه نسبت‌های مثلثاتی و دایره مثلثاتی. خب ببینید ما دو قسمت داریم توی همین مثلث قائم‌الزاویه‌ای که صحبت کردیم. اومدیم سینوس رو گفتیم، کوسینوس هم گفتیم، اما نسبتی داریم خب همتون میشناسید به نام تانژانت که مساوی میشه با سینوس به روی کوسینوس، درست شد؟ و کوتانژانت که میشه کوسینوس به روی سینوس. بخوایم چیز بگیم این میشه مقابل به مجاور، این میشه مجاور به مقابل. در حقیقت سینوس بود زل مقابل به زاویه‌مون به وتر، مقابل به وتر بود. کوسینوس بود مجاور به وتر و خب دو تا رو حالا سینوس و کوسینوس تقسیم کنیم میشه مقابل به مجاور و بالعکسش کوسینوس به سینوس میشه مجاور به مقابل. اما این حالا یه نکته بود که بعدتون میگفتم، چیز مهمی نبود. بحثمون بیشتر بحث دایره مثلثاتیه. خیلی ها من دیدم هنوز رو این دایره ضعف دارن، حالا میتونه از گذشته باشه، میتونه از هر چیزی باشه، اما امیدوارم این ضعفتون جبران بشه. اسم این دایره من A میذارم، اسم این دایره مثلثاتی من B میذارم. زمانی که در مورد A صحبت کنم روی این دایره دارم صحبت کنم و زمانی که دایره سمت چپی صحبت کنم وقتی در مورد B دارم صحبت کنم دارم در مورد دایره سمت راستی صحبت کنم. ببینید توی این قسمت در حقیقت این محور ایگرگ های ما محور سینوس های ما هست و محور ایکس های ما محور کوسینوس های ما هستش. پس وقتی توی این زل یعنی توی ربع اول این دایره قرار گرفتیم، سینوس مثبت، کوسینوس، تانژانت، کوتانژانت، سکانت و کوسکانت جفتشون همشون مثبت. اما وقتی میایم توی ربع دوم این دایره یعنی از 90 درجه رد بشیم به سمت 180 درجه میایم، سینوس مثبته ولی کوسینوس خب میفته روی در حقیقت این قسمت محور. پس در نتیجه من رنگش رو قرمز کشم بیج. در نتیجه کوسینوس منفی میشه. کوسینوس که منفی بشه تانژانت منفی میشه، کوتانژانت منفی میشه و سکانت منفی میشه، اما کوسکانت مثبت میمونه. و وقتی که ما به ربع سوم میایم سینوس منفیه. چرا؟ من با رنگ قرمز براتون میکشم چون سینوس میاد روی این محور. پس کوسینوس هم منفیه ولی منفی به منفی که تقسیم میشه تانژانت و کوتانژانت مثبت میشن و سکانت و کوسکانت هم جفتشون منفی میمونن. اما وقتی میایم تو ربع چهارم داریم صحبت کنیم دوباره سینوس منفیه ولی کوسینوس مثبت شده. کوسینوس ما الان دیگه داریم در مورد چی صحبت کنیم؟ الان داریم در مورد
کوسینوسی صحبت میکنیم که افتاده روی این محور. خب پس کوسینوس من مثبت میشه و تانژانتم منفیه، کوتانژانتم منفیه چون سینوس منفیه، سکاندم مثبته و کوسکاندم منفیه. خب حالا اینو تا اینجا داشته باش. بیا اینجا زاویه ها رو مشخص کردیم، گفتیم 10 درجه، 20 درجه، 30 درجه، 40، 50، 60 و الی آخر هم توی چرخه تا 360. بیرون این دایره چیکار کردیم؟ هایلایت کنم برات، نگاه کن، رادیاناشو گذاشتیم بیرون این دایره. اینجا چیکار کردیم؟ برات رادیاناشو قرار دادیم. خب اینا رادیاناشه. یعنی سینوس 10 درجه مثلا میشه 17 صدم رادیان. چجوری حساب میشه؟ ببین ما یه فرمولی داریم برای اینکه درجه رو بخوای بیاری به رادیان تبدیلش کنی، میای میگی چی؟ پی 180. درست شو؟ حالا بالعکسش چی میشه؟ یعنی رادیان به درجه میشه 180 پیوم. درست شو؟ خب یعنی اینجا شما میتونی چیکار کنی؟ درجه تو بذار، من کجا باید تونستم؟ اینجا نستم دی 180 مساویه رادیان به پی. حالا چی میخوایم بگیم؟ میایم رو دایره بی. دایره بی 3 تا درجه مثلثاتی مهم داریم، مثلا 30 درجه. 30 درجه قبول داریم بخوایم به رادیان تبدیلش کنیم میشه 30 ضرب در پی تقسیم بر 180 مساوی آر دیگه که همون رادیانش بشه. اینو به 6 تقسیم کنی، به 30 تقسیم کنی، این 30 به میره پای میشه 6 مخرج، یعنی پی 6. پس آرش میشه پی 6. ببین پی 6 از اینجا میاد، پی 4 دوباره همین فرمول میاد، پی 3 همین فرمول میاد. پس پی 6 پی 4 پی 3 رادیاناشه، 30 درجه 45 درجه 60 درجه هم به درجه شه. حالا این دایره رو نمیخواد حفظ کنی. خیلی فکر کنم وای من حالا اینو حفظ کنم چقدر سخته فلان، اینا بد یه رابطه یاد دیدم انقدر ساده همه اینا رو میتونی تمام این درجه ها رو یاد بگیری و بلد بشی. تو یاد بگیر پی 6 میشه رادیکال 3/2 کوسینوس، سینوسش هم میشه 1/2. همین تموم شد دیگه، با بقیه هیچ کاری نداریم. الان همه رو با هم نگاه میکنیم چجوری به دست اومده. از اینجا زاویه بعدی تو بین 30 و 60 یعنی 45. پس 30 و 60 متمم همدیگن دیگه، دو تا زاویه هن که متمم همدیگن، میشه 90 درجه جمعشون دیگه. خب پس اگر کوسینوس 30 درجه من رادیکال 3/2 و سینوسش 1/2 تو 60 درجه که متممه کوسینوسش میشه 1/2، سینوسش میشه رادیکال 3/2 که الان داری چیکار میکنی؟ اینجا میبینی اینجا چی بود؟ 30 بود. اینجا بود رادیکال 3/2 1/2، اینجا شده 1/2 رادیکال 3/2. پس تو فقط رادیکال 3/2 1/2 هم بلد باش. 45 درجه وسط این دوتاست. یه دونه از این رادیکال 3/2 از صورت رادیکال 3 کم کن، بکنش رادیکال 2/2، اونم مساوی این بذار، یعنی کوسینوس و سینوس رو با هم برابر بذار چون وسطه. رادیکال 2/2 رادیکال 2/2. درست شد؟ حالا این ضلعت اومدیم گفتیم این ضلع ما کوسینوسامونه. این دایره یه دایره با شعاع 1. اینجا کوسینوس همه دیگه، کوسینوس هم 1 اومده جلو، ولی سینوس هم تو محور ایگرگ حرکت کنه. پس کوسینوس 0 1، سینوس 0 0. اینجا رو گفتیم این سینوس دیگه.
کوسینوسه که جلو نیومده، کوسینوسه 0 مونده، سینوسه 1 شده. دوباره اینجا گفتیم اینجا چیه؟ محور منفیه. کوسینوسه اومده یه دونه عقب شده -1، سینوسه اصلا تکون نخورده شده 0. میایم پایین، اینجا منفی تو محور ایگرگاست، کوسینوسه تغییر نکرده، سینوسه شده -1. خب پس اینا رو هم خیلی راحت میتونی متوجه بشی. همین الان بهت بگن آقا سینوس 90 درجه چقدره، خیلی راحت شما باید جوابو 1 بدی. خب بریم جلو. تو 30 درجه رو یاد گرفتی، رو به دومت هر 3 تا زاویه بعدی 30 45 60. بگو 180 منهای 30 میشه چند؟ 150. خب هر چی برای 30 درجه داشتی، مگه 180 منهای 30 نکردی؟ پس هر چی برای 30 درجه داشتی بیار اینجا بذار. این دو تا زاویه مکملن دیگه، 30 و 150. هر چی اینجا هست رادیکال سوم، رادیکال سوم، یه دوم. فقط چی میشه؟ علامت کوسینوس چون میاد توی این رب منفی میشه، سینوسه که هنوز مثبته. درست شد؟ علامت کوسینوس منفی میشه. دوباره 45 درجه 180 منهای 45 کن میشه 135. مگه اینجا داشتی رادیکال دو دوم، رادیکال دو دوم؟ اینجا هم بذار رادیکال دو دوم، رادیکال دو دوم، فقط کوسینوسش رو منفی بذار. دوباره بیا بگو 180 منهای 60 چقدر میشه؟ میشه 120. خب آقا 2π3 چه زاویه؟ خیلی راحت بذار اینجا دیگه. مثلا میخوای بدونیم، مثلا بگم آقا 2π3، مثلا اگه کوسینوس 2π3 میخوام، خب تو میگی آقا من 2π3 دیگه میدونم چه زاویه ایده دیگه، 120 همو بذارم اینجا، 120. بچه میخوایم برعکسش رو بهتون بگیم. برعکسش چی هست 180 تقسیم بر پی، برای اینکه به اون برسیم. درست شد؟ این ور بود 180 پیز هست، 180 اون همیشه 180 پیون. پس از این میتونی راحت برسی به 2π3 همون 120. از این فرمول میری. خب حالا بیا اینجا 120 رو دارم چیه؟ 180 منهای 60 شده 120. خب سینوسش میشه یه دوم، کوسینوسش میشه یه دوم، سینوسش رادیکال سه دوم. فقط کوسینوسش رو منفی کن. حالا بیا رو به سوم اینجا 180 منهای این زاویه هم که حالا به علاوه این زاویه ها کن، یعنی بگو 180 به علاوه 30 میشه 210. 210 همون 30 است. هر چیزی رو داری به علاوه 30 منهای 30 میکنه همون، فقط علامت مثبت منفیش فرقی کنه. رادیکال سه دوم یه دوم، جفت منفی هست. حالا بیا اینجا 180 تو به علاوه 45 کن میشه 225. باز جفت منفیه، رادیکال دو دوم، چون 45 رادیکال دو دوم، رادیکال دو دوم بود. برای 60 درجه 180 تو به علاوه 60 کن میشه 240. حالا چی میشه 240؟ میشه منفی یه دوم منفی رادیکال سه دوم، چون یه دوم و رادیکال سه دوم بود. تو رادیکال سه دوم یه دوم فقط حفظ کردی یا یادت باشه، بقیه رو همه رو داری به دست میاری. یه رو تمرین کن خود متوجه میشی. از این ور میخوایم بیایم، از این ور دیگه 180 در نظر نگیر، 360 رو در نظر بگیر. خب یه 360 رو در نظر بگیر، بگو 360 منهای 30 میشه 330. 330 چی میشه؟ میشه همین رادیکال سه دوم با یه دوم. درسته؟ فقط چی میشه؟ اینجا سینوس هم منفی میشه، کوسینوس هم مثبت نمونه. حالا 360 منهای 45 میشه 315. میشه رادیکال دو دوم، رادیکال دو دوم، سینوس هم فقط منفی شده. درسته؟ دوباره میام جلوتر، 360 منهای 60 میشه 300. زاویه مهمی که داریم. خب چی میشه؟ یه دوم منفی رادیکال سه دوم. خب 270 و 180 و 90 و 0 هم که بهت یاد دادم. الان تو کل این زاویه ها رو خیلی راحت میتونی با یه دور تمرین با چیزایی که بهت گفتم به دست بیاری. نیازی به حفظ کردن نداره، خیلی راحت همشون رو
چند بار تمرین کنی خیلی سریع میتونی تمام زوایا رو بگی. خب امیدوارم استفاده کافی رو از این جلسه برده باشید. در جلسه آتی هم ادامه مقدمات ریاضی رو تو درس استاتیک با هم پیش میگیریم. مقدمات رو شما کامل یاد بگیرید تا یواش یواش وارد مبحث خود استاتیک و حل مثال‌های استاتیکی بشیم. خب سوالی چیزی داشتید برای من کامنت بذارید پایین این صفحه و امیدوارم که استفاده کافی رو برده باشین. تا جلسه آتی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.